رتل القرآن ترتيلا. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. در سلسله شرح متون معتبره علم تجوید عامة وكتاب الرعاية لمكي بن أبي طالب قيسي خاصة كي كتاب خیلی مهم و تأسیس دری بخش البته تأسیسی که قرار تأسیس و بنیانگذاری میکنه در علم تجوید. در لقب الحادي والثلاثون رسیدیم، لقب 31 الحروف الصوت. این چرا؟ وهي الحروف التي ليست من الحلق، حروفی است که از حلق نیست. وهي ما عدا 7 الأحرف، بغیر از اونمو 7 حرفی که اضافه به چی بود؟ به 29 حرف. گفتیم که استخدامات داره در قراءات و در لهجات قبایل عرب. الخارجة من الحلق، بغیر از اونمو 7 حرفی که الف هم در اینجا گرفتیم که از حلق خارج میشه. و هي الهمزة والها والالف والعين والحاء والغين والخاء، فما عدا هذه 7 الأحرف يقال لها ستم. یعنی 6 حرف حلقی را میکشیم. الف هم که ازو گرفتین، الف هم گرفتین که 7 حرف میشود. میگه یا که اصلا 7 حرف یا خلاف ستم. و انما سمیت ستما، میگه چرا مسما به ستم است؟ لتمکنها فی خروجها من الفم، به خاطر خوب متمکن بودنش، یعنی جایگاهش ثابت است در وقت خروجش از دهن. و استحکامها فی، خوب محکم در مخرج. یقال له محکم، یعنی خوب محکم و استوار شده. المستم حکاه الخلیل، این قصر خلیل ابن احمد فراهیدی رحمه الله و غیرش از علما. خلیل تو آدم عادی نبوده، اونم حرکاتی را که ابو اسود دوالی گذاشته بود فعلا یه حروف را که به این شکل ما میبینیم که یه همزه است و یه عین است و یه غین است و یه فا است و یه قاف است، این خلیل ابن احمد فراهیدی تطور و پیشرفت داد به این شکلی که فعلا ما میبینیم. اینطور نبود حروف. این کی پیشرفت داده؟ خلیل ابن احمد فراهيدي. قال الخليل في كتاب العين والحروف الصدم التي ليست من الحلق. عين رم گفت في كتاب العين والحروف الصدم التي ليست من الحلق، حروفی که از حلق نیست و چی است؟ صدم است. چرا میگه؟ به خاطر تمکنش در وقت نطق. و می خاطر است که در حروف حلقی که همزه ها و عین ها و غین خاص چی میشه؟ اظهار میشه. وقتی که بعد از نون ساکن و تنوین واقع میشه چی میشه؟ اظهار میشه. چرا؟ به خاطر دوری و مسافه‌ای که بین نون ساکن و تنوین و چیز است، این حروف است. به خاطر چی میکنیم؟ اظهار میکنیم. المهم بعضی کلام را که ذکر میکنه گفتم که یک کتاب خیلی مهم در تأسیس قراء. شما دیدین که در انحراف حرف لام و را شاید زیاد خوانده باشه که منحرف است، اما به اصل موضوع نرسیده بودی. اما از لابلای کلام مکی بن ابی طالب قیسی که در صفت منحرف است و این حقیقتی است که از این کتاب فهمیدیم که حرف لام وقتی که منحرف است یعنی در صفت میره به طرف شدت. بعضی قاری‌ها میخوانن ولله الا میگه، اگه متوجهش نشدی منحرف میشه. فهمیده شد؟ یعنی هدفی است که نسبت به همزه ها و عین ها و غین ها و الف دیگه حروف محکم تر کمی نطق می شود، یعنی تکی قوی داره. اما دوری از این که از حلق هستن ما دور صوت میگه. اسمات که است نه، گفتیم اطلاق اسمات از همینجا گرفته شده که فر من لب در اونجا گفت که از حروف اطلاق است، دیگه حروف از حروف چی است؟ اسمات. اونجا معنیش تو بود در تجوید داخل نداشت. اگر کلمات رباعی عربی می باشه باید یک حرف از حروف فر من لب داشت باشه. اگر نبود بفهمی که او عربی نیست، مستعرب شده است، یعنی در اصلش فارسی از دیگه لغت بود عربی شده. در عربی باید یک حرف از حروف
اطلاق باید باشه. الثانی و ثلاثون لقب 32 الحروف المحتوف. حروف چی؟ محتوف. در عربی موبایل را چی میگه؟ هاتف. را چی میگه؟ هاتف تو فلان ای امرایش از طریق تلفن صحبت کردم. هاتف تو یعنی از طریق صدا. یکی از روبرو میبینی نی؟ فهمیده شد؟ دیگه در ترکیه قبیله است فعلا هم مالداری و چیز دارن و صدا جایی که نمیرسه از طریق اشپلاق با یکی دیگه چیز دارن، رابطه دارن، گپا را میفهمانن. یک ویدیویش هست شما میتونه ببینی، مثال دو اشپلاق میکنه یا سه تا میفهمن واقعا که رمزش چی است، چی میخواه. مثال چای میخواه چند اشپلاق است، طریقی خاص خواه، گاو میخواه اشپلاق خاص است. فهمیده شد؟ دیگه محتوف، حروف المحتوف حروفی که صدادار است. و هو الحمزه. حمزه این باز اینجا پیشتر درسای پیش گذشت که از یک صفت به نام جرس، جرس زنگ میگنه، جرس گفتم زنگی است، اما اینجا میگه که و هو الحمزه المحتوف، یعنی هاتف. به خاطر موبایل را هاتف میگن که صدا میزنه. وقتی که زنگ بیا چی میکنه؟ صدا میزنه. به خاطر برش هاتف میگن. این هاتف اصلا او سرمیزی که بود، موبایل ها تلفن‌های سرمیزی دیده باشین، سابقه بود که گوشکی داشت باز بلند میکرد. وقت موبایل نبود، یعنی 30 سال پیش 40 سال پیش در جمعه دیگه سرمیز ماندگی است. در اون سالای تقریبا 1999 هم خیلی کش داشت. در وقت موبایل نبرآمده بود هنوز. ستلایت بود بعض جاها اما موبایل نبود. او را هاتف میگن. این را باز آل عربا یعنی در هر مملکت نام خاص برشدن. در مصر برش محمول میگن، هاتف محمول، یعنی تلفنی که در جیب حمل میشه. در خلیج عربی برش جوال میگن. جوله چکر میگن. جوال یعنی چکر زننده، یعنی در جیب دست کرد تو چکر میزنه. فهمیده شد؟ تو وقت رو جوال. حالا دیگه در اصلش چی است؟ هاتف است، یعنی چیزی که چی میده؟ صدا میده. دیگه اینجا حمزه را چرا این صفت را محتوف میگفتی؟ و هو الحمزه، حرف حمزه سمیت بذلك، بخاطر از این حمزه مسمى محتوف است که لخروجها من الصدر كالتهوع، که خروجش از سینه است مثل یک کسی که تهوع داشته باشه. فهمیده شد؟ دیگه اینجا زیبایی لغت عربی رو یک روز دیگه براتون گفتم که فعل امر از اکل یأکل، اکل یأکل، فعل امرش مأکل، اصلش باید اکل باشه. چی باشه؟ اما اکل نمیگیم، اینجا همزهش حذف میشم بخیم که کل. دیگه تو نمیشه که تو فتو سنانه بیاری پیش کس بانه بگی که اکل. اینطوری میشه؟ ببینه زیبایی لغت عربی نه، همیشه به طرف یسر و آسانی و سهولت میلان است. والله سبحانه و تعالی چند جای در قرآن گفته که ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من، این فهل من مدکر ما نداریم. مشکل ما اینجاست. قرآن آسان است. یک کسی میره 25 سال کتابا را میخونه اما قرآن شبیه بینی که طینه فی طینه. اصل و اساس کی است؟ ما کتابا را چرا میخوانیم؟ تا که به اصل برسیم. این که متاسفانه بعد از 20 سال 25 سال خواندن ما قرآن ما طوری باشد، چی فایده؟ چی فایده؟ قرآن ما که صحیح نباشه که روز عبادت میکنیم که الله از ما قرآنش صحیح نخوانیم، ما که یک فیلسوف عصر باشیم، چی معنا داره؟ حق اولی قرآن کریم باید صحیح یاد بگیری بخوانیش. دیگه که تهوع را فهمیدین؟ یک کسی که عزکم الله این چیز به مخاطر در فعل امر حمزه چی شده؟ حذف شده. نه تو نمیشه بگی که کل. کدام تا را گفت حمزه از کجا آدم گفته بود از ناف، گفته بود حمزه از کجا است؟ اصلا مخرجش اقصى الحلق. اقصى اینی منطقه مقام قرتک میگنیم چخوری که اینی واقعی بعد از استخوان سینه شروع میشه، از این منطقه سبز، از ناف نیست. خب اینجا میگه که فتحتاج الى ظهور صوت قوی شدید،
یعنی ما احتیاج داریم که وقتی حمزه را نطق کنیم، بیشتر در تجوید تطبیقی براتون گفتم که حمزه حرف شدید زنگدار و صدادار است که خیانت نشه که در وقت نطقش. میگه فتحتاج و محتاج حرف الى ظهور صوت قوی شدید که خوب صوت قوی شدید ای ظاهر شود. والهتف، هتف چی است؟ الصوت الشدید، صوت شدید است، تیز. مراد از شدید اینجا تیز. وقتی زنگ میاد بعضا ببینید زنگ قبلا میمونه که مرده را بیدار میکنه. فهمیده شد؟ باز سالهای 2001 وقتا که موبایل مشهور شده، باز مجالس میدی که نغمای عجیب و غریب را میمانن. نفر میدی که ریشش سفید، یک نغمه را مانده که اصلا هیچ نمیخوانه. یک کسی بود وفات کرده بود، در جنازهش استاد بودیم، نماز جنازه. برازی زنگ آمد به خوارزادهش، خوارزادهش هم در جنازه استاد بود، کلان آدم که شروع شد که الله اکبر، تکبیر اول که به این زنگ آمد یک دول سرنه اما تو مست تا می آخری یادم اما کمی نکرد که تلفونش صامت کنه صدایش. من برای گفتم خب خدمت کردی به این مامایت، آفرین، یعنی به دول سرنه بدرقیش کردی، احسنت. که دو در جنازه آمد استاد شده نماز، گفتم نماز خودم خراب کردی، از ما هم خراب کردی که دول سرنه سرت بخوره، هم بیسای بسامت کن. دیگه این طرز که انسان خودش به خود که شخصیت نده، دیگه را میگه احترم حتی تحترم. این قاعده است، احترام کو که احترام شوی. ما از یک کسی احترام میخوایم، باید خودم اول احترام بکنم. تو نیست که ما احترام میخوایم اما خودم فهمیده شد. قصه بسیار جالب یکم وقت در ذهن آدم میدم. دوره قبلی امارات لیسه مریم نرسیدم، یک چهارراهی است، گلای پارک میفهم که مناطق حارس انگیز هم اونجا. یک کسی روزه را خورده بود، ایرشانده بود، کلی امام درات تیر میشد، گفت توف کنی سر از این که روزه را میخوره. خوی رشاندن یک کسی دیگه هم میگه تو میگه ای هم نزوار زده، گفت حالا ایران بشانیدم. توبه. خب یقال هتف به اذا صوت، یعنی هتف به اذا صوت یعنی صدای شدید را کشید. و هو فی المعنى بمنزلة تسمیتهم للهمزة بالجرسی. اینی جز که درس ما با درس قبلی رد داره به می خاطر صدای شدید و محکمی که در حمزه است. مسما ساختین حمزه را حرف زنگدار. چی؟ مثل که یکم تا شوقی او یک هست میگه او چیز بیار، چی میگه نشه؟ جغلدار، زنگالی یا جغلدار که تو ترقص کنه، نه؟ دیگه نو در بدرت میکنه، بسیار احتیاط کنه. در این شکی نیست که مفسرین در تفسیر سوره مبارکه تکاثر در آیت اخیرش که ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، که در روزی که شما از این نعمت‌ها سوال کرده میشوی، در اونجا مفسرین میگه که در گرمی وقتی که برات یک گلاس آب یخ میرسه و تو نوش جان میکنی، اینمی ثم لتسألن یومئذ عن النعیم از این پرسان کرده میشوی. اما کوشش شوه که الله میگه کلوا و اشربوا ولا تسرفوا، به معنا نیست که در کمی و زیادگیش، نه اسراف در یخی و سردی و در گرمیش هم نباشد. یعنی اسراف تنها در کمی و زیادگیش نیست، در گرمی و سردی در همه اموراتش باید مراعات شود. همیش وسط باید. خیر الامور اوسطها. دیگه حمزه را چرا حرف محتوم میگن؟ به خاطری که اونمون صدای شدید و قوی که داری است، این جرسی میگه و مسما به جرسی شده، یعنی زنگدار. لأن الجرس الصوت الشديد، الصوت الشديد فسمي الهمزة بذلك لشدة الصوت بها وقوته. ورتل القرآن ترتيلا.